سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدوارم که هر جا هستین توی این روزای خوب و خوش بهاری شاد باشین. من اومدم با یه ویدئوی دیگه و خوشحالم که دوباره کنارتونم. امروز بعدم بالا شهر تهران، خیلی وقت بود که این سمتا نیومده بودم و میخوایم بریم و یه گشتی تو 2 از محله های خوب تهران، یکی زعفرونیه یکی هروی بزنیم و از 2 از مرکز خریدای خوب این محله ها دیدن کنیم، توی این هوای بهاری قدم بزنیم و ببینیم این روزا که هوا کم کم داره گرم میشه مردم در چه حالن. راست خیلیاتونم تو کامنت ها برام بارها نوشتین که چرا جدیدن تاریخ ویدیوها رو نمیگی، که چشم، من از این به بعد حتما تاریخ ویدیوها رو بهتون میگم. اما از شما هم میخوام که مثل همیشه پرقدرت و با انرژی از من کانالم حمایت کنید که بتونم با انگیزه به این مسیر ادامه بدم و ویدیوهای جذاب براتون آماده کنم. و اگه عضو کانالم نیستین حتما چنلم رو سابسکرایب کنید و ممنون میشم که برام کامنت های انگلیسی معنیدار بذارید. راستی واسه شما جذاب‌تره که کدوم قسمت‌های تهران بیشتر ببینید؟ یعنی دوست دارین من ویدیوهایی که براتون میگیرم بیشتر از شمال شهر باشه، جنوب، شرق، غرب؟ اگه جای خاصی هست که باهاش خاطره دارین دوست دارین ببینینش حتما تو کامنت ها بگین که من به زودی برم و ویدیوشو براتون تهیه کنم. دادسان هیچ جای قبول نمیکنم. راستی تا یادم نرفته، من این ویدیو رو براتون
چهارشنبه 19 اردیبهشت ما ضبط کردم. خب من اول از همه اومدم محله هروی که کنار پاسداران مجیدی است تا با هم بریم و مرکز خرید گلستان که اخیراً بازسازی شده رو با هم ببینیم. اگه تو اینترنت سرچ کنید مرکز خرید گلستان هروی یه عکسایی میبینید که شاید با الانش متفاوت باشه، چون اونا قبل از بازسازی اینجاست. یکی از تغییرات خوبی هم که این مرکز خرید کرده، وسط این مرکز خرید یه فضای بازی برای بچه‌ها ساخته شده. جان بعد از مرکز خرید گلستان رفتم به محله زعفرانیه و مرکز خرید پالادیوم که خیلی وقتم بود نرفته بودم، چون یکی از مرکز خریدای خیلی پرطرفدار تهرانه، یکی از مرکز خریدای لوکسه و یه کوچولو هم اونجا رو براتون فیلم گرفتم که ببینید.
اون که